سوال اصلا پرسیدن واقعا از اینکه هنرمند نقاش شدی الان راضی سوال کلیشه‌ایه ولی نه خوبه بررفت نه سوال کلیشه‌ای تو فرق بود. ببین در واقع من خیلی خوشحالم که نقاشم. در واقع شغل دیگه ای رو برای خودم تصور نمی کنم. آره واقعا هیچ شغل دیگه ای رو نمیتونم تصور کنم. کاتالوگ نمایشگاهیه که من توی آمریکا داشتم. حالا ببینش یه دو سه تا نقد راجع به نمایشگاهی بود که یه دونه‌ش هم همایون سیریزی نوشته بود که الان دیدم بینش نیست، اونو روی A4 چیز کرده بودیم، پرینت کرده بودیم، ولی حالا اینا رو نگاه بکن. بعد دیگه اینجوری دیگه سیگار اذیت که نمی‌کنه. توی خانواده ما خب هنرمند بود. داییم از گرافیست، در واقع از اولین گرافیست هایی بود که توی آتلیه های گرافیک کار کرده بود، مثلا تو آتلیه آوانگارد، اینترپاپ. قبل از من سال 48 ایشون فوت کرد. بعد چون تصادف کرده بود اونها، تو بچگی ما یادم مرگ چیز غریبی بود. یعنی اصلا یه نفر میمرد مثل که اتفاق خیلی عجیبی افتاده، ولی الان اینجوری نیست، انقدر مرگ آسون شده. بعد این خیلی تأثیر عجیبی گذاشته بود رو کل خانواده. جوون بود، تصادف کرده بود و خب رو منم یکم بزرگتر شدم کاراش رو دیدم، کارایی که انجام داده بود، مثلا برای فرض کنیم تبلیغ پتوی مرینوس، نمیدونم کلاه کاسکت، نمیدونم فلان، اینا رو همه رو با راپید طراحی کرده بود. خب موقع طراحی همه دستی بوده دیگه. من آرت ورکاشو می‌دیدم و خیلی برام جذاب شده بود و فکر کردم که خب اینم میتونه شغل باشه. بزرگتر که شدم به نقاشی بیشتر علاقه من شدم. سال 59 رفتم هنرستان هنرهای زیبا. بعد انقلاب فرهنگی شد. اون سال ما یعنی باید حتما ادامه تحصیل میدادی، برای همین رفتم 2 سال دبیرستان. سال 61 که هنرستان باز شد دیگه دوباره برگشتم و رشته نقاشی خوندم. سال 66 اومدم دانشگاه، اونجا هم رشته نقاشی دانشگاه هنر خوندم و بعد خب جزو آدمایی بودم که به نسبت پرکار بودم. علاقم به نقاشی فیگوراتیو بود همیشه، هنوزم هست.
وقتی یه کاری شروع میکنم چیز دیگه، یعنی همزمان خیلی درگیر فکر کردن به کارم هستم تا استارت واقعی خورده شه. ولی عملا استارت رو هم میزنم، یعنی کار رو شروع میکنم، در این حال هی پاک میکنم، رنگ میریزم روش، از بین میبرمش حتی تا یک شکلی بگیره و بعد دیگه استارت میخوره، دیگه اجرایی شه، یعنی اجرا شروع میشه. ولی قبلش آره خیلی به نحوه اجرا فکر میکنم. ولی توی اجرا هم خب اتفاقاتی میفته که آدم تغییر میکنه کاره و من هم تغییر میکنم با روند کار. اصلا اینا لازم و ملزوم کار میشن یه جوری. سعی میکنم هر روز کار کنم، سعیم بر اینه، تقریبا هم بیشتر موقع موفقم. ولی همیشه بعد از نمایشگاه‌ها یه وقفه‌ای میفته. این وقفه به این فرصت میده که فکر کنم. این وقفه که 2 ماه هست، 3 ماه هست نهایتاً. وقتی که میگم کاره رو انجام میدم ولی این کار نهایی رو نه. بیشتر اتود نمیشه اسمش گذاشت، اسمش خودم میذارم ور رفتن. میام آتلیه، میشینم، سیگارمو میکشم، قهوه‌مو میخورم، چایمو میخورم، تا دیر وقت ممکنه بمونم و هیچ کاری نکنم یا کلی کار کنم تا به نتیجه برسم. شاخک‌های جذب فضای اجتماعی توی من یکم حساس‌تره. ممکنه توی آرتیست دیگه‌ای مثلا پرداختن به خود شی اهمیت داشته باشه. من برام شی اهمیت داره ولی شی در کنار انسان برام معنی پیدا میکنه. در واقع آدم‌ها خیلی برام موضوعن، یعنی بیشتر توجه هم خود آدم هاست و ارتباطشون با پیرامونشون. خب پیرامون ما رو سیاست فرا گرفته. توی دوره‌هایی به این نتیجه رسیدم که توی آتلیه میشه موسیقی گوش نکرد، همیشه رادیو خبر باز بود. و جالب اینجاست که من نمیشنیدم، مثل یک متن، یک چیزی پخش بود تو فضا ولی احتمالاً ذهنم میگرفت. در واقع موسیقی متن آتلیه شده بود رادیو. یه سالها رادیو مجلس گوش میکردم و خبرهای مجلس، بحثهای مجلس یا اینا همه بود. یه مجموعه کار کردم به اسم یکلت دولت سلت. یه بازی کردم بین کلمه، یعنی در واقع نقاشی های قرون وسطی خیلیشون سلتی بودن و این یکم تقدس میداد به، در واقع تسلیس بود. و صدا زیاده؟ الان خوبه؟ این تسلیس در واقع به امر مقدس برمیگرده و من فکر کنم که دولت هم مخصوصا توی کشورهای مثل ما دولت هم یکم مقدس شده. برای همین اومدم کارا رو سلتی گرفتم بیشترش و اسم مجموعه گوشتم یکلت دولت سلت. برای همین بیشتر کارا، در واقع همه کارا سلتی بود، اما بازی با این کلمه احساس کردم یک بار معنایی میده به مجموعه. تمام دولت‌های که بعد از انقلاب اومدن رو کار کردم.
در واقع 6 تا دولت غیر از دولت آقای روحانی. دولت آقای روحانی بعد از نمایشگاه واقعا تو دولت کار کردن، چون در واقع تنها دولتیه که یک جوری سیاست پیدا کرده، بقیه همش مقدس بودن، یعنی نمیشد وارد حریمشون شد، ولی تو این دولته حتی حاکمیت وارد حریمش میشه. برای همین یکم به این ماجرا فکر کنم. تو این یه سری تصاویرش هست توی این کاتالوگ. سال 83 یه نمایشگاه داشتم به اسم تعرض تو خانه هنرمندان. یک قاتل زنجیره‌ای بود. میخوام بگم که چقدر خبر میتونه تولید کنه. مثلا یه قاتل زنجیره‌ای بود به اسم بیجه، محمد بیجه، و این کلی آدم کشته بود. من فکر کردم که خب این خودش قربانیه دیگه، حتما قربانیه که قربانی میگیره. و بعد رفتم یه سری اصلا کتاب خوندم راجع به اصلا چرا قاتل زنجیره‌ای پدید میاد فلان اینا. یه مجموعه کار کردم که فکر کنم که اینجا باشه، این فکر کنم باشه یکی از اون. و بعد این آدمه قطعه میکرده آدم هایی رو که میکشته و خیلی کشته بود، یعنی فکر میکنم 27 تا آدم رو کشته بود تا اونجا که اینا تازه پلیس کشف کرده، احتمالا بیشتر بود. و بعد پرداختم به این، یعنی در واقع یک کلیدی برام زده شد از رسانه های خبری. برای من موضوع پیدا شد برای کار، پرداختن به یک چیز. و یک مطلبی پیدا کردم این که بیشتر کسانی که عموماً قتل‌های زنجیره‌ای انجام دادن، مخصوصاً قتل‌های زنجیره‌ای کودکان، تو کودکی اسباب بازی نداشتن. یک آمار گرفته بودن که اینا نداشتن، هیچ چیزی رو نداشتن که تخریب کنن یا از بین ببرن یا بسازنش یا بنازنش دور، نداشتن اصلا. یعنی اینقدر این که میگم عموماً استثناء هم توش هست، اینقدر وضع مالیشون بد بوده یا اوضاع فرهنگیشون یا هر چیزی، اینا اسباب بازی نداشتن و وقتی که وارد قتل میشن با مقتول مثل اسباب بازی رفتار میکنن، میکنن مثل عروسک. و تو کارم عروسک گذاشتن، عروسک های قطع شد. یه شعری داره جامی، شاید حدود 500 سال پیش، 400 سال پیش، میگه در این نوبتکده صورت پرستی زند هر کس به نوبت کوس هستی. حقیقت را به هر دوری ظهوری است،
ز اسمی بر جهان افتاده نوریست. اگر عالم به یک منوال بودی، بسا انوارکان مستور ماندی. در واقع حقیقت این دوره‌ای که ما داریم توش زندگی میکنیم یک نوریه که این نور تابیده بر چیزهایی رو، یعنی نور میتابه بر چیزهایی که ما باید ببینیم. نوری که امروز میتابه بر اشیایی که ما باید ببینیم حقیقت دوره تاریخی مونه. سال 89 یک نمایشگاهی داشتم به اسم کته، که کته در واقع اون کبره‌ایه که روی زخم میبنده و فکر کردم که چرا زخم جلوتر از بدن دیده میشه، یعنی خود زخم اهمیتش بیشتر از بدن شده بود تو اون سالا. حتی آدما زخماشون رو نمایش میدادن تو شبکه‌های اجتماعی، زخم‌هایی رو که برداشته بودن نمایش میدادن و فکر کنم خود زخمه اهمیتش بیشتر از بدن شده، برای همین زخم‌ها رو LED گرفتن که زخم‌ها نورانی بشن، زمینه بره تو عقب‌تر از زخم و نورا بیشتر دیده شن. یه چیزی که ذهنمو خیلی مشغول میکنه اینه که این وضعیتی که به وجود اومده و خب در واقع این وضعیت باعث شده عده‌ای از آدم‌ها خودشون رو انطباق بدن با وضعیت. اگر این وضعیت رو به بهبود بره، اون آدم‌هایی که خودشون رو انطباق دادن چجوری میتونن خودشون رو با وضعیت جدید انطباق بدن؟ این خیلی پیچیده است. آیا دوباره این انطباق از جنس انطباق قبلی نیست؟ و چقدر ناامیدانه است که این اتفاق اگر بیفته. یعنی همون آدم‌هایی که میتونن با هر شرایطی منطبق بشن، با وضعیت مطلوب هم منطبق بشن و دوباره وضعیت مطلوب رو به سوی نابودی ببرن. این همیشه یکی از گرفتاری‌های ذهنم که منم میتونم جزشون باشم. Calling from the business end of my gun was a query mark on card. آدم هایی وجود دارن که جریان رسمی به رسمیت نمیشناسه اونها رو، ولی اونها وجود دارن و کاملا روی جامعه ایرانی تأثیر دارن، اما جریان رسمی اصلا نمیشناسه اینا رو و بهشون اهمیت نمیده. من فکر کنم چطور میشه اینا رو کار کنم. و بعد
چیز دیگه که توی مجموعه برام خیلی مهم بود این بود که همه یک اندازه باشن، همه یک نوع پرداخت داشته باشن و همه یک نوع نگاه داشته باشن. اونم به خاطر اینکه تحت تاثیر یک چیزی بود. زمان جنگ هر کسی که کشته میشد یک نوع اعلامیه براش چاپ میشد که این اعلامیه‌ها یک شکل بودن، یک اندازه بودن، فرقی نمیکرد این طرف فرمانده است یا سربازه، یک اندازه بودن. امکانات چاپ هم بود اما نگرش حتی حاکمیت به اشخاص واحد بود. این نگرشه از بین رفت با به وجود اومدن هم تکنولوژی هم تغییر کردن نگاه. من فکر کردم که این نگرشه میتونه حالا تو کار من وارد شه که غلامحسین سایدی هیچ تفاوتی به لحاظ ماهوی با فرهاد مهراد نداره. جفت این آدم‌های تاثیرگذاری هستند و به یک اندازه کمابیش تأثیر گذاشتن و جریان رسمی اصلا نمی‌بیندشون و جریان رسمی اصلا یک جوری اینا رو پاک میکنه، محو میکنه. برای همین کارا محو شدن. هیچ چیز جلودارت نبود، نه لحظه های خوش، نه آرامش، نه دریای مواج. تو مشغول مردنت بودی، نه درختانی که به زیرشان قدم میزدی، نه درختانی که سایه سارت بودند، نه پزشکی که بیمت میداد، نه پزشک جوان سپید مویی که یک بار جانت را نجات داد. تو مشغول مردنت بودی. برام این شعر ادامه داره، ولی اینکه ما همون لحظه که توش قرار داریم میمیریم و برای هیچ کس قابل قطع شدن نیست. تو این با هم برابری، این برابریه برای اهمیتش. ما توی مرگ با هم برابری. فقط بعضیا توی ابن باوی خاک میشن مثلا 20 میلیارد، بعضیا توی بیزهرای مثلا الان میگن 4 میلیون مثلا. اختلاف اون همینه، نه بیشتر.